آدم عاشق هیچ موقع سیر نمیشه از معشوقش. از 4 چیز نسبت به معشوقش سیر نمیشه. یکی از نگاه کردن به معشوقش، چشمش هیچ موقع خسته نمیشه. 2 از شنیدن صدای معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. 3 از همکلام شدن با معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. علما میگن اگر میخوای که الله با تو همکلام بشه قرآن تلاوت بکن. اگر میخوای تو با الله همکلام بشید در نماز نیست. آدم عاشق هیچ موقع سیر نمیشه از معشوقش. از 4 چیز نسبت به معشوقش سیر نمیشه. یکی از نگاه کردن به معشوقش، چشمش هیچ موقع خسته نمیشه. 2 از شنیدن صدای معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. 3 از همکلام شدن با معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. علما میگن اگر میخوای که الله با تو همکلام بشه قرآن تلاوت بکن. اگر میخوای تو با الله همکلام بشید در نماز نیست.